حضرت ابراهیم مأمور می شود نوجوان خودش رو به دست خودش به قتل برسونه. امر الهی است، آزمایش الهی است. اون هم فرزندی که سالهای متمادی از او وجود او محروم بوده، در پیری الحمدلله الذی وهب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق، در پیری خدای متعال این بچه رو به حضرت ابراهیم داده بود و خب پیداست فرزند اواخر عمر، دوران پیری، چقدر انسان به او دل بسته است. این جوان حالا فلما بلغ معه السعی، یه جوانی شده و نوجوانی شده و اینها، به او گفتش که میخوام تو رو قتل برسونم، این دستور خداست. اون جوان هم گفتش یا ابت افعل ما تؤمر. ببینید اینا حوادث عجیب تاریخ دین، تاریخ دینداری، تاریخ ایمان، تاریخ اسلام. اینها این چیزها رو ما در گذشته خودمون، در سابقه دینداری خودمون